با سلام. توی ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه ایسوس TP300L رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکن به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم و شروع میکنیم به باز کردن پیچای قاب کف دستگاهمون. خب رم این مدل دستگاه رو که داریم بازش میکنیم رم DDR3 PC3L هستش که در پایان این ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچا با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن قاب کف دستگاه. موقع باز کردن قاب فشار بیش از حد ندید چون ممکنه قابای دستگاه بشکنه و اگر دیدین قابای دستگاه ترک یا شکستگی داره میتونید مدل قاب دستگاهمون رو تو گوگل سرچ کنیم. مثلا مدل قاب همین دستگاه قاب دی ایسوس TP300L و این کالا رو تهیه کنیم و ازش استفاده کنیم. و به این صورت قاب رو از دستگاه جدا میکنیم. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم ما ابتدا سوکت باتری از مادربرد جدا میکنیم به این صورت و با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن این قاب فلزی رم دستگاه. اونو به سمت بالا میاریم، از مادربرد خارج میکنیم و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم به این صورت و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم. ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.